بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی، با موضوعات معجزاتی که برای سرور بشریت پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة والسلام در طول مدت نبوتش اتفاق افتاده است در خدمت می باشم. در نشست‌های گذشته عرض شد که اتفاقات زیادی تحت عنوان دلایل نبوت پیامبر علیه الصلاة والسلام اتفاق افتاده و این اتفاقات مهم که به نشانه های نبوت سرور بشریه صلی الله علیه و آله و سلم و یا به عنوان یکی از معجزات سرور بشریت علیه الصلاة والسلام اتفاق افتاده توسط شاگردان ممتازش، توسط افرادی که از دیدگاه قرآن کریم و سنت نبوی به افرادی مؤمن، به افرادی امانتدار، به افرادی عادل و به افرادی از خود گذشته و به افرادی معرفی شدند که در رکاب پیامبر علیه الصلاة والسلام بودند. در تمام شرایط سخت و دشوار سرور بشریت علیه الصلاة والسلام را تنها نگذاشتند. همین نسل مبارکی بود که مشاهدات عینی خودشان تمام مواردی که از پیامبر علیه الصلاة والسلام شنیدند و یا اینکه به صورت عملی و فعلی از فعل پیامبر علیه الصلاة والسلام مشاهده نمودند، این مسائل با نهایت دقت و امانت به نسل‌های آینده بازگو نمودند و اینجاست که به پاس خدمات این بزرگان رضی الله عنهم بگوییم و از باری تعالی بخواهیم و دعا کنیم که اون نسل امانتدار و نسل مؤمن و نسلی که پیامبر علیه الصلاة والسلام اونها را به عنوان برترین نسلها معرفی نمودند درود بفرستیم تا اینکه نه فقط به نیکی ها و حسنات اونها افزوده شود، بلکه یک واجب شرعی انجام داده ایم و در مقابل خودمان از این درود فرستادن هم بهره ببریم و مأجور شویم و پاداش خودمان از الله ذوالجلال دریافت کنیم. یکی از این بزرگان اون نسل شخصیتی به نام ابو هریره رضی الله عنه که در نشست‌های گذشته بحثی هم در مورد این شخصیت بزرگوار داشتیم. عرض شد بر این که یکی از دلایل نبوت پیامبر علیه الصلاة والسلام و یکی از این نشانه های بزرگ این است که دعای پیامبر علیه الصلاة والسلام استجابت می شد، مستجاب الدعوه بودند. در مواردی پیامبر علیه الصلاة والسلام دعا می کردند، از آفریدگار خود، از الله ذوالجلال درخواستی می کردند و اینجاست که
سرعت استجابت مشاهده میشد. و اینجاست که الله عز و جل دعای بنده اش را استجابت میکرد و از این رو شاگردانش رضی الله عنهم، صحابه کرام، همیشه سعی داشتند و فرصت طلب بودند، دنبال فرصت بودند که از سرور خودشان دعا بخواهند که در حق اونها دعایی داشته باشد. یکی از این موارد شخصیتی به نام ابو هریره رضی الله عنه. چه چیزی باعث شد که شخصیت ابو هریره رضی الله عنه در طول مدت 3-4 سال فقط، مدت ایمان آوردنش به پیامبر علیه الصلاة و السلام، به یک سرمایه عظیمی از دانش مبدل شود، به یک سرمایه عظیمی و گرانبهایی از احادیث رسول الله علیه الصلاة و السلام مبدل شوند و به عنوان یک ظرف مملو و پر از علم و دانش درآیند. تنها چیزی که باعث شد شخصیت ابو هریره رضی الله عنه به این تیزهوشی و به این ذکاوت مسلح شوند، دعای رسول الله علیه الصلاة و السلام. و اینجاست که عرض می شود دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام، استجابت دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام از جانب رب العزه این است که به عنوان یکی از دلایل نبوتش عنوان می شود و به ویژه دعایش برای شاگرد خودش ابو هریره رضی الله عنه و ارضاه. اینجاست که ابو هریره رضی الله عنه به یک شخصیتی مبدل می شود که لقب مکثرین در حدیث از آن خود می کند. به این لقب مشهور و معروف می شود، چرا که بیش از همه یاران رسول الله علیه الصلاة و السلام حدیث روایت کرده است. بیش از 5000 حدیث از رسول الله علیه الصلاة و السلام شنیدند و حفظ نمودند و امانت رعایت کردند و به نسل‌های بعدی منتقل کردند. ابو هریره رضی الله عنه این شخصیت بزرگوار با اینکه با توجه به استجابت دعای رسول الله علیه الصلاة و السلام برای او، اینجاست که در نهایت همین شخصیت با ایمان آوردنش هنوز مادر بزرگسالی داشتند که ایمان نیاورده بود و مرتب اون مادر بزرگسال اظهار نارضایتی می کند از فرزند خودش که ابو هریره رضی الله عنه باشد. اسمش عبدالرحمن بن صخر الدوسی، از شهروندان یمن می باشد. یمن را به قصد مدینه ترک و رها می کند. شیفته دیدار با رسول الله علیه الصلاة و السلام داشت. مدت چندین سال شیفته لقا و دیدار با پیامبر علیه الصلاة و السلام، اما در واقع مسائلی بود که این سفر را به تأخیر انداخته بود و در نشست‌های گذشته به اون اشاراتی داشتیم. ابو هریره رضی الله عنه پس از ایمان آوردنش بر اینکه پیامبر علیه الصلاة و السلام برای ایمان آوردن او دعا کرد و همچنین برای تیزهوشیش
برای ذکاوتش، برای حفظ احادیث. و اینجاست که ابو هریره رضی الله عنه هر روایتی که میشنید از دهن پاک پیامبر و از دهن پاک و مبارک پیامبر علیه الصلاة و السلام میشنید، اون را حفظ مینمود، دیگر فراموش نمیکرد. و اینجاست که به یکی از بزرگان علم و دانش در زمینه، به ویژه در زمینه روایت حدیث مبدل شدند. ابو هریره رضی الله عنه زمانی که ایمان آورد و نشست و برخاست هایی داشتند با پیامبر علیه السلام و از محضر پاک پیامبر علیه السلام بهره می بردند، زمانی که محضر پاک پیامبر علیه السلام ترک و رها می کرد و به منزلش باز می گشت، اینجاست که همانطوری که عرض شد هنوز مادرش ایمان نیاورده بود و مادرش از ایمان آوردن ابو هریره هم ناخشنود بود. نارضایتی خودش با ناسزا گفتن به شخص پیامبر علیه السلام اعلام میکرد، چرا که میدانست که ابو هریره رضی الله عنه چقدر سرور بشریت علیه السلام دوست دارند و میدانست که با ناسزا گفتن به پیامبر علیه السلام ابو هریره در واقع دچار درد و رنج می شود و دچار آزار و اذیت می شود. حال ابو هریره رضی الله عنه بین حبش و ایمانش و وفاداریش و اخلاصش به پیامبر علیه السلام و بین شنیدن این ناسزاها از مادر بزرگوار خودش مانده بود که چه کار کند. از یک طرف محبتش آنچنان زیاد بود و عشق و علاقش آنچنان زیاد است به پیامبر علیه السلام و از طرف دیگر در واقع ناسزا گفتن از شخصی میشنود که او مادر اوست. حیران و سرگردان است که چگونه با مادر خود رفتار کند، تا اینکه در نهایت به محضر پاک رسول الله علیه السلام گریه کنان باز میگردد به پیامبر علیه السلام و شروع میکند به این داستان، این قصه گویی و این ماجرایی که او را در واقع از اون رنج میبرد، دچار آزار و اذیت می شود از شنیدن این ناسزاها. از پیامبر علیه السلام درخواست نمودند که برای مادرش دعا کند که قلبش به نور ایمان منور شود، ایمان بیاورد. و اینجاست که بار دیگر این معجزه و این اتفاق می افتد که پیامبر علیه السلام درخواست شاگرد ممتاز خودش قبول می‌فرماید و برای هدایت مادر ابو هریره دعا می‌کند. اللهم اهد ام ابو هریره. دعا می‌کند برای مادر ابو هریره، از الله عزوجل درخواست می‌کند که الله، مادر ابو هریره، مادر شاگرد خودم، به لطف و کرمت هدایت بفرما. و اینجاست که ابو هریره رضی الله عنه شاد و خوشحال به منزل باز میگردد. و سبحان الله، زمانی که ابو هریره به منزل خود باز میگردد، اینجاست که متوجه می شود که این دعا مستجاب شده
در همین لحظات مسیر رفت و برگشت ابو هریره رضی الله عنه این اتفاق می افتد که دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام استجابت می شود و ابو هریره رضی الله عنه متوجه می شود و می بیند و مشاهده می کند که بله مادرش متأثر می شود، متأثر شده و ایمان آورده است و باری دیگر ابو هریره رضی الله عنه گریه کنان به محضر پاک رسول الله علیه الصلاة و السلام برمیگردد و به محضر پاک رسول الله صلی الله علیه و مشرف می شود و از شدت شادی و خوشحالی اشک می ریزد، گریه می کند و داستان و ماجرا برای سرور بشریت علیه الصلاة و السلام معرفی می کند. توجه بفرمایید که ایمان آوردن خود ابو هریره رضی الله عنه و استجابت دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام برای ابو هریره که به یک ظرف پری از علم و دانش تبدیل شود معجزه‌ای بود و این معجزه با دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام ثابت می شود. پس این اتفاق یکی از دلایل مهم نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام می باشد. مورد دوم در این ماجرا همین داستان و ماجراست که دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام برای مادر ابو هریره رضی الله عنه که بار دیگر به سبب دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام مادر ابو هریره ایمان می آورد و شادی و در واقع خوشی و خوشحالی ابو هریره رضی الله عنه چند برابر می شود و اینجاست هم بار دیگر یکی از دلایل دیگری از نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام اتفاق می افتد و این موارد در روایت های صحیح که در کتب حدیثی اهل سنت و جماعت به وفور یافت می شود. در نهایت این نشست وظیفه دینی خودمان این را می باشد که به عموم صحابه و به ویژه به ابو هریره رضی الله عنه و به مادر بزرگوارش درود بفرستیم و به همگی اونها بگوییم رضی الله عنهم جمیعا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.